سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواهیم در مورد نرمی و پوکی استخوان و چه راهکارهای طبیعی و مواد غذایی میتونه به این امر کمک بکنه ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. نرمی استخوان هنگامی اتفاق میفته که استخوانها پوک بشه و سختی خودشون رو از دست میدن. این بیماری بدون عوارض بوده و آهسته پیشرفت میکنه و معمولاً در میان سالی و دوران کهولت رخ میده. هنگامی که عوارضی مانند گردن درد، کمر درد، حالت خمیده و کوتاه شدن قد ظاهر میشه، نشان دهنده پیشرفت این بیماریه. باید گفت که حدود 10% از زنان و حدود 3% از مردان بالاتر از 50 سال به این بیماری دچار میشن. گرچه همه استخوان‌های بدن در معرض پوکی قرار دارند، ولی مهرهای ستون فقرات، لگن و مچ بیشتر در معرض پوکی و ضعیف شدن هستند. آمار افرادی که به این بیماری مبتلا میشن در امریکا هر سال حدود 1.5 میلیون نفر هستند. دچار شکستگی میشن و علت اون پوکی استخوانه. در این آمار نشان داده شده که حدود 700,000 نفر شکستگی ستون فقرات، 3,000 نفر شکستگی لگن و 250,000 نفر مچ دست و دیگر موارد شکستگی بوده. گاهی حتی عطسه و یا سرفه شدید هم میتونه باعث شکستگی استخوان ستون فقرات بشه. استخوان از سلولهای زنده تشکیل شده و مانند بقیه اعضای بدن هر روزه تعداد زیادی از این سلولها میمیرند و به جای آن سلولهای جدید متولد میشن. البته تا 35 سالگی تعداد سلولهای مرده تقریبا مساوی سلولهایی است که متولد میشن و کم کم این تساوی با بالا رفتن سن از بین میره. بیماری پوکی استخوان به 3 دسته تقسیم میشن. اول، پوکی استخوان به دلیل یائسگی و یا قبل از آن به علت کمبود هورمون استروژن رخ میده. زیرا این هورمون کمک به جذب کلسیم میکنه. البته غیر از این که در زنان این مسئله وجود داره، مردان هم ممکنه به علت کمبود هورمون پوکی استخوان مبتلا بشن. دوم، پوکی استخوان به علت پیری می باشه که در مردان و زنان اتفاق میفته. و سوم، پوکی استخوان ثانویه است. این نوع پوکی استخوان به علت امراضی مانند مرض مزمن کلیه و یا پرکاری غده تیروئید اتفاق میفته. به طور کلی علت پوکی استخوان رو میتوان به صورت زیر هم دسته‌بندی کرد. اول، نداشتن فعالیت بدنی و کمبود ورزش، زیرا عضلات ضعیف میشن و نمیتونن اسکلت بدن رو محافظت کنن. بنابراین استخوان‌ها وزن زیادی رو تحمل میکنن و پوک میشن. دوم، کمبود مواد معدنی مخصوصاً کلسیم و منیزیمه. زیرا این دو مواد ساختمان استخوان رو تشکیل میدن و معمولاً خانم‌های حامله و شیرسیم قرار دارن چون برای رشد جنین این ماده حیاتی ضروری است. همینطور جذب کلسیم در بدن بسیار مشکل می باشه و بعضی از غذاها حذف و جذب اون رو مختل می کنن، به طوری که کلسیم نمیتونه جذب بدن بشه. یکی از این مواد کافئینه که در قهوه وجود داره و دیگر نوشابه‌های گازدار استفاده از مقدار زیادی مواد پروتئین مانند گوشت هم که دارای مقدار زیادی فسفر بوده میتونه تعادل بین کلسیم و منیزیم رو به هم بزنه و کلسیم رو از بدن خارج کنه. عجیب نیست که در کشورهایی که مصرف گوشت، قهوه و نوشابه‌های گازدار زیاده، بالاترین حد پوکی استخوان رو دارن. مورد سوم، کمبود اکسیژن در بدن و بدی گردش خون. چهارم، به هم خوردن تعادل هورمونی بدنه، زیرا جذب کلسیم بستگی به هورمون‌های زیادی داره که مهمترین اون استروژنه و در زمانی که یائسگی اتفاق میفته و مقدار این هورمون کم میشه، بنابراین جذب کلسیم هم پایین میاد. استفاده دراز مدت از هورمون استروژن نیز باعث بیماری قلبی، سرطان سینه و بعضی امراض دیگر میشه. البته میتوان از هورمون‌های گیاهی به جای اون هم استفاده کرد. پنجم، استفاده طولانی مدت از بعضی از داروهای شیمیایی مانند داروهای ضد تشنج، ضد اسید، ترشی معده، رقیق کننده های خون، فشار خون، زخم معده، لاغری و کمبود ترشح غده تیروئید و کورتیزون و پایین آوردن قند خون می باشه. ششم، مصرف سیگار، مشروب و تنش‌های روانی و عصبانیت‌ها می باشه.
ورزش به حد افراد نیز اثر منفی داره، زیرا مقدار زیادی بتا آندروفون رو آزاد میکنه که گردش استروژن رو در بدن مختل کرده و جذب کلسیم رو متوقف میکنه. اما چطور میشه پوکی استخوان رو تشخیص داد؟ هنگامی که علائم این مرض ظاهر میشه، نشان دهنده اونه که استخوان پوک شده و بیماری در حال پیشرفت میباشه. کوتاه شدن قد و شکستگی استخوان میتونه علائم این بیماری باشه. البته آزمایش اشعه‌ای ایکس، آزمایش ادرار نیز پوکی استخوان پیشرفته رو به خوبی نشون میده. یک آزمایش دقیق که پوکی استخوان رو در مرحله ابتدایی نشون میده، آزمایش تراکم استخوان میباشه که معمولاً خانم‌ها باید این آزمایش رو در اوایل یائسگی انجام بدن و هر چند سال یک بار اون رو تکرار کنند. یک انسان بالغ حدود 1200 تا 1500 میلی گرم کلسیم در روز احتیاج داره که باید از طریق غذا و یا قرص به بدن برسه. استفاده از غذاهایی که دارای کلسیم زیاد هستند مانند بروکلی، غذاهای دریایی مانند ماهی، میگو، صدف و همینطور لبنیات مانند شیر و گیاهان مانند سویا، شلغم، لوبیا، انجیر و بادام از پوکی استخوان جلوگیری میکنن. همینطور ورزش مانند قدم زدن، دویدن، بازی تنیس و غیره در سنین جوانی بسیار مؤثر هستند. اما چه معالجاتی برای پوکی استخوان وجود داره؟ در طب مدرن هورمون استروژن رو تجویز میکنند، زیرا این هورمون باعث جذب کلسیم شده و همینطور کلسیم رو در بدن نگه میداره. از دیگر داروها میتوان کلوکسیتونین رو هم نام برد که به صورت آمپول و قرص وجود داره. این هورمون نیز یکی از فرمول‌های ویتامین دی میباشه که باعث جذب کلسیم در بدن میشه. ولی همونطور که قبلا گفته شد، در صورت زیاده روی در مصرف اون، این داروهای شیمیایی باعث سرطان سینه و بیماری قلبی میشن. همینطور روش طبیعی کلسیم منیزیم برای جلوگیری و معالجه پوکی استخوان بسیار مهمه. باید از خوردن غذاهایی که اسیدی هستند مانند چای و قهوه خودداری کرد. کلسیم در سبزیجات برگ سبز مانند سبزیجات جعفری، شاهی، بروکلی، غذاهای دریایی، لوبیا، حبوبات، غلات مانند جو و لبنیات وجود داره. ضمناً کلسیم هنگامی جذب بدن میشه که مقدار کافی ویتامین دی و منیزیم با اون همراه باشه. همینطور ماهی، زرده تخم مرغ، روغن ماهی دارای ویتامین دی میباشه. البته همونطور که میدونیم بدن هنگامی که در معرض نور خورشید قرار میگیره ویتامین دی رو هم میسازه. منیزیم کلسیم محلول در شیر رو جذب میکنه. همینطور مقدار زیادی کلسیم در شیر وجود داره که معمولاً به آن ویتامین دی هم اضافه میشه، ولی چون منیزیم اون کمه جذب کلسیم از شیر بسیار مشکل میشه. فسفر نیز یکی از موادی است که برای جذب کلسیم لازمه، اما مقدار زیاد اون باعث از بین رفتن کلسیم میشه. خوردن گوشت، مخصوصاً گوشت قرمز، از جذب کلسیم جلوگیری میکنه. بنابراین باید از خوردن مواد حیوانی و قهوه و غذاهایی که دارای اسید اگزالیک هستند مانند ریواس و اسفناج خودداری کنید. استروژن نباتی در سیب زمینی شیرین، در لوبیای سویا وجود دارند. کرم پروژسترون که از گیاه وایلد یام گرفته میشه برای جلوگیری و درمان پوکی استخوان بسیار مفیده. و به یاد داشته باشید هورمون غدد فوق کلیوی و برون باعث تنظیم هورمون تستوسترون و استروژن در بدن میشه. و امروزه بسیاری از مردم کمبود برون رو دارن، زیرا این ماده در خاک وجود نداره. برون باعث جذب کلسیم میشه. ویتامین B6 و فولیک اسید به تشکیل استخوان کمک میکنه و ویتامین های B12 و C برای سلامتی استخوان مفیدن. همینطور استفاده از چای جینسینگ برای جلوگیری از نرمی استخوان بسیار مفیده. میتونید یک فنجان از چای جینسینگ رو 3 بار در روز بنوشید و یا میتونید از کپسول. همینطور اگه به مواد غذایی گفته شده دسترسی ندارید میتونید برای جلوگیری و درمان پوکی استخوان مکمل‌های زیر رو هم مصرف کنید. کلسیم 1000 میلی گرم در روز، منیزیم 1000 میلی گرم. این مقدار منیزیم رو هم روزانه مصرف کنید.
اگه به نور خورشید دسترسی ندارید میتونید ویتامین دی رو حدود 400 واحد بین‌المللی در روز مصرف کنید. از دیگر مواد مغذی دیگه گلوکوزامین میباشه که میتونید که به مقدار 500 میلی گرم 3 بار در روز مصرف کنید. همینطور از ویتامین های مفید مانند بی کامپلکس حدود 100 میلی گرم در روز فواید مفید رو برای بدن به همراه داره. همینطور حدود مصرف 1000 میلی گرم 3 بار در روز ویتامین C میتونه برای بدن بسیار مفید باشه و همینطور حدود 100,000 واحد 1 بار در روز ویتامین A برای بدن بسیار حیاتی است. از ویتامین های دیگه میتوان ویتامین B6 حدود 100 میلی گرم همراه با صبحانه رو میتونید برای جلوگیری از نرمی استخوان استفاده کنید. دوستان، شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.